پشت چی گذشته دق شدین؟ ولا پشت کچری قروت لغمان. در مسافری چی چیزها را آموختین؟ مثلا چرا برات بگویم که آموختیم؟ فرض مثال میگن مردایی که مسافر میشن از دل خانما خوبتر میاین، در کارهای خانه بسیار چیزا را یاد میگیرن، از کالاشویی گرفته تا آشپزی و تا اینا. نظرت فهمیدم، چون من خانم ندارم دیگه دلش چرا بیم بیغم شدیم. یعنی زندگی است، امی آزادی خودش پاچایی است. بیغم شدین؟ ای تو بر نمیگم که اما ملامت یا مقابل جانب ملامت، دی مملکت هر هنرمند دیوانه میشه. مشکلات فرنگی داریم، رسم و رواج داریم دیگه. بس از هر کسی که هر جای باشه خوش باشن کتی کل ملت افغانستان. استاد درباره زندگیتان خبر شدیم کدام کتاب قرار است به نشر برسه، دربارش کم بگوین. از می زندگی خود کتاب شروع کردیم، شعرام مستند. مثلا یک شعر ما برات بگویم، میگه یو لاروی و مسافرم بهار نلرم، دا خپل وجود را ته سور ورش و قرار نلرم، چا لګولی دي دا شمع په مزار کې زما د زخمونو روښنایي د زیار نلرم، ستاسې وږې ما ویل تار ګریوان به ټول شي په وجود کې زما، اوس د شلېدلو ګریوانونو شمار نلرم، ستاسې وږې او سرګردانه جنازه د منګل او چیرته مې وړي. از دیگه احساس است بعضی وقت میشه ایره دیگه ما کنترول کده نمیتونم، چیرته میوړی و خخوی می مزار نلرم و اشک که بره باز از سر شروع میشه توی که از میدیت بالا بیایه که بعد به دوباره به گریه آمادگی بگیری، مگر از غم از درد زندگی است. زندگی است میگذره. استاد هر انسان در زندگی خود به یک نوع یک ناراحتی داره که وقتی به یاد از او میفته خیلی جگرخون کننده هست و ناراحتش میکنه. طبیعتا وقتی شما از ناراحتی های زندگی یاد کردین ما منتظر کتابتان می باشیم تا کتابتان بخوانیم که چی سرگذشت زندگی در زندگی منگل بوده که امروز با ما و شما در کتاب درجش کرده و قرار است که ما بخوانیم. انشاءالله علی کم مانده، یک 5 ورق دیگه مانده خیلی بود که امور رو نوشته کنیم و با چاپ میتیم. بله، فضا رو تغییر میتیم استاد. بالکل. شما گفتین که خانواده در آواز خواندن شما خیلی دخالت میکرد و مشکلات هم سپری کردین به خاطر مشکلات فرهنگی که بوده و امو زبان قبول نمیکردن. چی وقت خانواده شما رو پذیرفت باز هنرتان را؟ بس از لغمان که کابل آمدیم، بعد هم مادر که از این موسیقی بیچاره 2 تا انباق داشت، 3 مادر داشتیم، بس 2 مادر اندر داشتیم. بس کابل که آمدیم همون ماحول چینج شد، مردم کابل با فرهنگ و با کلتور مردم هستن، اینجا زندگی کردن. پوانتونه، شفاخانه، این چیزا بسیار در فرهنگ تاثیر داره سر انسان، تعلیم کردن، تحصیل. باز استا بیچاره باز مادر ما بغیر کسیت ما دیگر نمیشونید. اوه علاقمند آواز داری، ما گفتم برو بشنو دیگه. از دلشان میخواندین. باز ما برش فرمایش میده، خیرخانه زندگی میکردیم، باز فرمایش برش میدادیم که سبزی خشک پخته کو. باز او لغمان بیچاره مو توفیشان می سبزی خشک بود، باز رو پخته میکرد یک مزه دار. کتی 2 ترش و نانا پدینه میگفتن. پدینه آلا میگیم نانا علی بر آمده او بوده و غلای جوی مف بود. علی خیلی نانا پروخته میشه. آل با پیسه است. نه میکارن چه. کدام کیفیتی که دون پدینه از دی نانا نیست. راست میگن. او هم طبیعی. بالکل طبیعی. حالا از شاید هم ریشش از کدام جای آورده شده باشه که تا همون مزه نداره. بالکل بالکل. از خواهرات چطور؟ کسای علاقمند آواز شما شدن در امو دوران؟ بالکل بالکل شدن. میالی شکوفا یکم شیریم از دمی خیر در تیمنی زندگی میکنن. بسیار خوب. بس علی دمی آهنگای نو درد زیاد شده که میره میگه بیادرک و تمام شو گریه کردیم. برو گفتم دمی آخر من گریم کنی قلب تو را او میت نقص برات نمیکنه، راحت میشی. میگه یک درد تو زیاد شده آواز از دیگه زندگی است. درانم شیریم یکی در استرالیاست، بزو میگن آهنگ باز رای میکنم. نو در خارج از کشور
یگانه چیزی که بسیار بر آدم مهم می باشه زبانشان است. برای حل مشکلات آدم باید زبان امو کشوری را که زندگی میکنی بلد شوی. شما انگلیسی بلد شدی؟ ای تو گرامری نمیفهمم، انگلیسی منتها مشکلات روزمره خود حل کردم میتونم. کدام وقت جریمه شدین استاد؟ کدام کار خلاف قانون انجام داده باشین که جریمه شوین؟ ما یک 3 دفعه می افغان از می بسته کردن و از این بندی بسیار بد میبرن. ما می کارسیت موتر خود در زندگی بسته نمیکردم، چون علی جریمه زیاد شد از ترس پیسه بسته میکنم. 3 دفعه تاوان دادیم. او با ما گفت که چه گپ است؟ پلیس ما را استاد میگه کمربند. او سیفتی خودت در وقت ټکر بسیاری مردم که کس کمربند داشت از مرگ بچ شده. باز گفت کمربند چرا بسته نکردی؟ ما گفتم دست ما درد میکنه. گفت گوشت کو اینجا قانون است، برو اول شفاخانه که تداوی دست دکو باز دریوری کو. ما خوش میشم. 3 دفعه می رقم تاوان داریم، علی یک $240 است اگر کمربند بسته نکنی. او وقت $10 جریمه بود. ما گفتم برو بالا در پسش بسته کردن می بندیگری از افغانه را خوشش نه. آزاد پیدا شدیم، حتی مو کمربندم بدمانه. او کمربندی که در موترا می باشه به حد بیچاره از بس استفاده نمیشه، خاک میگیره یک رقم. در لباست بسته کو لباس آدم خاک پر میشه. هنوزم برنامه ما ادامه